در عدد 23 در خانه ده ها ما دو داریم و این دو در واقع به معنای دو دانه ده است و آن را می توان در اینجا دید. ما دو گروه ده خانه ای داریم. این هم ده است و این هم. پس این دقیقا به معنای دو دانه ده است. یک ده اینجا و یکی اینجا. و حال این سه در خانه یکن است. و این هم به معنای سه دانه یک است و آن را نیز می توان به این شکل یکی دو تا و سه تا خانه و البته که سه دانه یک و دو دانه ده داشته باشیم. دو دانه ده می شود 20 و این سه دانه یک می شود 3، پس مجموع آن می شود 23. این را نوشتن می کنیم، پس می توان این را 23 نوشت و 23 مساوی به دو دانه ده جمع سه دانه یک است. سه دانه یک. حال اگر 20 را به این 23 اضافه کنیم چی خواهد شد؟ و یا هم یک کار جالبتر دیگر انجام دهیم. این 23 را گرفته و به آن 30 دیگر علاوه میکنیم. حال 30 علاوه کنیم. 3 و 0. حال این چی خواهد شد؟ از 23 شروع میکنیم چون انجام دادیم و به آن 30 را علاوه میکنیم و 30 سه دانه ده در خانه دهن خود دارد. پس این یعنی من سه دانه ده را علاوه میکنم و 0 دانه یک را. حال این سه دانه ده را علاوه کنیم. این یک ده، این دو ده و این هم سه ده. ما این سه دانه در را جمع می کنیم و حال چند دانه در شد؟ یکی، دو، سه، چهار و پنج دانه در شد. دقت کنید، دو دانه در جمع سه دانه در که شد پنج دانه در. پس حال پنج دانه در داریم و چند دانه یک داریم؟ هنوز هم همون سه دانه یک را داریم. سه دانه یک جمع صفر، پس خود سه دانه یک می شود. سه دانه یک، پس 23 جمع 30 می شود. دوباره نوشته می کنم، 23 جمع 30 مساوی می شود به 5 دانه 10. این رو میتون به شکل 5 در خانه دهن نوشت که همان 5 دانه 10 یا 50 می شود و اینجا هم 3 دانه 1 رو میگذاریم. 3 دانه 1، پس 23 جمع 30 مساوی به 53 می شود. 2 دانه 10 داشتیم که به آن 3 دانه 10 دیگر علاوه کردیم، 5 دانه 10 شد و 3 دانه 1 جمع 0 که مساوی به 3 شد.